وطن منشور آزادی کوروش، وطن جوشیدن خون سیاوش، وطن آوای رش و بانگ شبیز، خروش رستم و گلبانگ پرویز. وطن گردآفرید رزم دارد، چنان تخمینه یار بزم دارد. فریدون را فرانک ها بیارند، که با ضحاک ها در کارزارند. وطن شوش و چغا زنبیل و کارون، عرض زاینده رود و موج جیهون. وطن در هیهی چوپان کرد است، که دل را تا بهشتش برده است. همان کرد سرافراز وطن دوست، که صدها کابه در هر سنگر اوست. وطن یعنی تفنگ بختیاری، غرور ملی و دشمن شکاری. وطن یعنی بلوچ با صلابت، دلی عاشق نگاهی پر مهابت. ز عطر خاک میهنگر شوی مست، کویر لوت ایران هم عزیز است. وطن یعنی بلندای دماوند، ز قهر ملتش ضحاک در بند. نظامی خوش سرودان پیر کامل، وطن باشد تن و ایران ما دل. مرا نقش وطن در جان جان است، همان نقشی که در نقش جهان است. در این میهن دو سیمرغ است در سیر، یکی شاهنامه دیگر منطق و طیر. یکی من را ز دشمن میرهاند، یکی دل را به دلبر میرساند. وطن آوای جان شاعر ماست، صدای تار بابا طاهر ماست. وطن یعنی تو و گنجینه راز، تفعل از لسان الغیب شیراز. وطن یعنی درفش کاویانی، سپید و سرخ و سبزی جاودانی. وطن یعنی صدای شعر نیما، تنین جان فضای موج دریا. وطن یعنی تجلیگاه ملت، حضور زنده آگاه ملت. کنون ای هموطن، ای جان جانان، بیا با من بگو پاینده ایران. بگو پاینده ایران، پاینده ایران، پاینده ایران. اجازه می‌فرمایید شاعر این شعر منم. چه افتخاری دارد که دختر عزیز من با این احساس زیبا در کنار آرامگاه یعقوب لیث با حضور استاد شاهنامه شناس استاد دکتر جنیدی این شعر رو میخونه.